Welcome back to the Jesus series. سلام به یکی دیگه از ویدیوهامون که درباره زندگی عیسی هست خوش اومدید. For this video we're going to be in Matthew chapter 10. توی این ویدیو قراره از متی باب 10 بخونیم صفحه 1265. Now think back to the last video. به ویدیوی جلسه گذشتمون فکر کنید اول. We saw Jesus sending out his disciples on a mission for the first time. توی ویدیوی قبلی با هم دیدیم که عیسی شاگردانش رو برای اولین بار به یه مأموریتی فرستاد. And we said how he told them exactly what to do. He gave them a bit of responsibility. و بهشون گفت که برن چی کار کنن و یک مسئولیت کوچیکی رو به عهدهشون گذاشت. And he was very patient with them. He was letting them do a small task first because he knew there would be bigger tasks later. و خیلی صبور بود باهاشون. اجازه بهشون داد که این مسئولیت کوچیک رو اول انجام بدن چون میدونست یک مسئولیت بزرگتری در آینده پیش روشونه. And we saw the words he said to them and they came back afterwards and it had been successful. و با هم تو اون ویدیو دیدیم که چه چیزهایی بهشون گفت. اونها رفتن، برگشتن و بعد کارهایی که کرده بودن رو به عیسی گفتند. But if you remember, we said we were this video going to look at the parallel passage in Matthew's Gospel. اگر یادتون باشه توی همون ویدیو گفتیم که قراره توی این یکی ویدیومون توی ویدیوی این هفته همین داستان رو ولی از انجیل متی شروع کنیم بخوندن. Because Matthew has the same sort of information as the other Gospels, Mark and Luke. چون متی هم یه سری قسمت‌هایی داره که مشابه با انجیل‌های دیگه مثل لوقا و مرقس هستش. It has Jesus sending them out and giving them instructions. یعنی همون مسائل رو دوباره گفته توی متی هم. گفته که عیسی شاگردانش رو میفرسته برای این مسئولیت، بهشون یه سری دستورالعمل‌هایی میده که باید انجام بدن. But it has a lot more as well, a lot more verses afterwards. ولی توی این انجیل اطلاعات بیشتری دیگه بعدش به ما گفته. یعنی بعد از اون قسمتی که میخونیم کلی چیزهای دیگه توی این انجیل اضافه تر نوشته شده. It doesn't necessarily mean that all the things we're going to read now, Jesus said at that specific time. به این معنی نیستش که همه چیزایی که الان داریم میخونیم تو همون زمان خاص عیسی بهشون گفته اونا رو. Often Matthew's Gospel brings together teaching from different times around a theme. اغلب توی انجیل متی تعالیمی رو که حول یک موضوع بوده رو دور هم جمع میکنه، یعنی با هم جمع میکنه توی یه دسته قرار میده توی این انجیل. And the extra part which Matthew adds is instructions to the disciples about the future. و اون قسمت اضافه تری که در رابطه با این موضوع تو انجیل متی قید شده، اون دستورالعملیه که خطاب به شاگردان در رابطه با آینده داده شده. It's not about the mission they're about to go on, but what they will do in the future when Jesus is not with them. در حقیقت چیزایی که میگه در ادامه در رابطه با اون مأموریتی که اون موقع قراره انجام بدن نیست، بلکه قراره در رابطه با آینده زمانی که عیسی نیست و قراره چه چیزی بشه بهشون یه سری دستورالعمل میده. And I think Matthew's Gospel puts it here to show us exactly what the disciples would one day be doing. و به نظرم انجیل متی این قسمت رو آورده اینجا برای ما گذاشته که ما نشون بده یک روزی قرار شاگردان به چه حدی برسن و چه کاری قراره انجام بدن. And even though Jesus was giving them a small responsibility now, he was going to expect big things from them in the future. و با وجود اینکه اینجا یه مسئولیت کوچیک فقط عیسی بهشون داده بود، ازشون انتظار داشت که در آینده یک مسئولیت و وظیفه بزرگتری رو انجام بدن. So we'll start off in verse 16. خب پس حالا میخوایم با هم شروع کنیم انجیل متی باب 10 آیه 16. And we'll read verses 16 to 20. از آیات 16 تا 20 رو میخونیم. من شما را همانند گوسفندان به میان گرگان میفرستم. پس همچون مار هوشیار باشید و مانند کبوتر ساده. از مردم برحذر باشید. آنان شما را به محاکم خواهند سپرد و در کنیسه های خود تازیانه خواهند زد. به خاطر من شما را نزد والیان و پادشاهان خواهند برد تا در برابر آنان و در میان قوم‌های جهان شهادت دهید. اما چون شما را تسلیم کنند نگران نباشید که چگونه یا چه بگویید. در آن زمان آنچه باید بگویید به شما عطا خواهد شد، زیرا گوینده شما نیستید بلکه روح پدر شماست که به زبان شما سخن خواهد گفت.
So Jesus tells them in the future missions and their life will be much harder. پس عیسی داره اینجا بهشون میگه که در آینده مأموریتشون و زندگیشون قراره خیلی سخت‌تر باشه. It will be dangerous. و قراره خطرناک هم باشه. They will be like sheep among the wolves. و قراره که این شاگردانش مثل یه سری گوسفند باشن میان کلی گرگ. They will be arrested and beaten. قراره که دستگیرشون کنن، بزننشون. He gives them reassurance that they will be given the word to be able to preach with. و بهشون این اطمینان رو میده که قراره کلامی که برای بشارت باید بگن بهشون داده میشه. But they will have to endure these hard times. ولی خب مجبور هستن که این شرایط سخت رو هم تحمل کنن. And he says even more in verses 21 to 23. و حالا اگه آیات 21 تا 23 رو بخونیم میبینیم چیزهای بیشتری هم بهشون میگه. برادر برادر را و پدر فرزند را تسلیم مرگ خواهد کرد. فرزندان بر والدین برخواهند خواست و موجبات قتل آنها را فراهم خواهند آورد. همه مردم به خاطر نام من از شما متنفر خواهند بود، اما هر که تا به پایان پایدار بماند نجات خواهد یافت. چون در شهری به شما آزار رسانند به شهری دیگر بگریزید. آمین به شما میگویم که پیش از آن که بتوانید به همه شهرهای اسرائیل بروید پسر انسان خواهد آمد. So he says that people will betray them and everyone will hate them. پس داره میگه که مردم ازشون متنفر خواهند بود و اینها رو قرار اذیتشون کنن. He says they will have to run away from one city to the next because they will be persecuted. و حتی به خاطر شکنجه هایی که قراره ببینن از دست مردم و زیر شکنجه ها باشن از یه شهری به شهر دیگه فرار میکنن. And all of this suffering is because they are following and preaching about Jesus. و تمامی این رنج ها و مشکلات هم برای این قضیه سرشون میاد به این خاطر که اونها فقط دارن عیسی رو دنبال میکنن. And he repeats this in verses 24 and 25. و توی آیه 24 و 25 هم تکرار میکنه این رو. شاگرد از استاد خود برتر نیست و نه غلام از ارباب خود والاتر. شاگرد را کافی است که مانند استاد خود شود و غلام را که همچون ارباب خود گردد. اگر رئیس خانه را بلزبول خواندند، سایر افراد خانه را چه خواهند خواند؟ He says they hated me, so they will also hate the members of my house. پس میگه که اونها از من متنفرن و از تمامی افراد خانواده من و خونه من هم متنفر خواهند بود. So he's told them it's going to be very hard and very dangerous to follow him. پس اینجا داره بهشون میگه که قراره که دنبال کردن عیسی خیلی خیلی سخت باشه و خیلی خطرناک باشه این مسیر براشون. So he goes on to give them some encouragement. پس در ادامه حرفاش یه جوری ادامه میده که مقدار باعث دلگرمیشون باشه. He does this in two ways. و به دو روش هم دلگرمی میده بهشون. With a comforting message but also with a warning message. اول یک پیام دلگرم کننده بهشون میده و تسلی دهنده و یک پیام هشدار دهنده. So the comforting message is verses 26 to 31. آیات 26 تا 31 رو بخونیم. اون پیامی هستش که باعث دلگرمی و تسلیشون میشه. بنابراین از آنان مترسید. هیچ چیز پنهان نیست که آشکار نشود و هیچ چیز پوشیده نیست که عیان نگردد. آنچه در تاریکی به شما گفتم در روشنایی بیان کنید و آنچه در گوشتان گفته شد از فراز بام‌ها اعلام نمایید. از کسانی که جسم را می‌کشند اما قادر به کشتن روح نیستند مترسید. از او بترسید که قادر است هم روح و هم جسم شما را در جهنم هلاک کند. آیا دو گنجشک را به یک پول سیاه نمی فروشند؟ با این همه حتی یک گنجشک نیز بدون خواست پدر شما به زمین نمی افتد. حتی موهای سر شما به تمامی شمرده شده است. پس مترسید زیرا ارزش شما بیش از 1000 گنجشک است. So it's sort of a comforting message. یه جورایی پیامش دلگرم کننده است. He tells them not to be afraid. اول بهشون میگه که نباید بترسن. He tells them they are worth so much to God and God knows all about them. و میگه که ارزش زیادی برای خدا دارن این شاگردها و خدا در رابطه با اونها میدونه. But he tells them you could well be killed. ولی بعد بهشون میگه که حتی میتونه کشته هم بشید شماها. He says don't be afraid because they can only kill your body. You can be resurrected again.
بهشون میگه که نترسید از این قضیه، چون اونها فقط میتونن بدن شما رو بکشن و به قتل برسونن، ولی شما بعداً میتونید رستاخیز بشید. Jesus is being very blunt and straight talking with them. اینجا عیسی داره خیلی رک و سرراست باشون صحبت میکنه. He doesn't say following him will be easy. بهشون نگفت که دنبال کردن راه من کار آسونیه. He says very plainly, it will be hard, you will be hated, and you could well be killed. بلکه خیلی صاف و پوسکنده بهشون میگه که خیلی قرار مسیر سختی باشه، قراره که ازتون متنفر بشن، حتی شکنجهتون کنن و حتی به قتلتون برسونن. And he knew they would be tempted not to speak up about him because of the persecution. و میدونست که به خاطر شکنجه ها اینکه بخوایم بایستیم و در رابطه با عیسی باز هم بگیم و بشارت بدیم خیلی سخته توی اون شرایط شکنجه شدن. And that's why he says, look, whatever you hear, proclaim it, shout it loudly from the roof. واسه همینه که اونجا گفتش که هر چیزی رو که شنیدید رو بیان کنید، از روی بام ها فریاد بزنید و به گوش همه برسونید. So Jesus has some very high expectations of what they should do for him. پس عیسی یه سری انتظارات فوق‌العاده بالایی داره از اون شاگردها که باید برای عیسی اون کارا رو انجام بدن. And he shows them how serious he is in verses 32 and 33. و اگر آیات 32 و 33 رو هم ببینیم اینجا نشون میده که چقدر جدی هستش. هر که نزد مردم مرا اقرار کند، من نیز در حضور پدر خود که در آسمان است او را اقرار خواهم کرد. اما هر که مرا نزد مردم انکار کند، من نیز در حضور پدر خود که در آسمان است او را انکار خواهم کرد. This is very hard words. این کلماتی که اینجا گفته خیلی سخت شنیدنش. He says if his followers were scared and decided not to speak up openly about him, he would deny them. بهشون داره میگه که اگر دنبال کنندگانش بترسن و نایستن برای عیسی به خاطر عیسی و کلامش رو نرسونن، عیسی اونها رو رد میکنه. He would say to God, no, they're not my disciples. به خدا میگه که نه، اینها شاگردان من نیستن. So this is very hard words from Jesus. پس چیزایی که اینجا داره عیسی بهشون میگه فوق‌العاده سخت هستش و فوق‌العاده مهم هستش. And he goes on to tell them how being a follower of him will bring trouble with family as well. و بعد در ادامه بهشون میگه که شاگرد مسیح بودن چه مشکلاتی حتی برای خانواده هاشون داره. So verses 34 to 36. آیات 34 تا 36 رو میخونیم. گمان مبرید که آمدم تا صلح به زمین بیاورم. نیامدم تا صلح بیاورم بلکه تا شمشیر بیاورم. زیرا آمدم تا پسر را بر پدر، دختر را بر مادر و عروس را بر مادر شوهرش برانگیزانم. دشمنان شخص اهل خانه خودش خواهند بود. So he says, look, because of me, families will be turned against each other. پس داره میگه که به خاطر من اعضای خانواده همه بر ضد هم میشن و با همدیگه مشکل پیدا میکنن. Someone's enemies will be his own house, his own family. و دشمن یه شخص همون افراد خانواده خودش میشن. He doesn't say he wants this, but he knows it will happen. عیسی نمیگه که یه چنین چیزی رو میخواد که اتفاق بیفته، بلکه داره میگه که میدونه که قرار این اتفاقات بیفته. And at this time, if someone followed Jesus, it might mean their family rejected them. و در اون موقع دنبال کردن مسیح به این معنا بود که شاید حتی خانواده هاشون اون آدم رو فقط به این خاطر که ایمان دارن به مسیح ترکش میکنن و ردش میکنن. And it can still mean that this day, sometimes people who become Christians, their families reject them. امروزه هم ممکنه چنین چیزهایی به چشم بخوره. وقتی یک شخصی مسیحی میشه، اعضای خود خانواده خود اون شخص هم اون شخص رو رد میکنن. And Jesus has some very hard words. پس عیسی مسیح قراره که کلمات خیلی سخت و مهمی رو در ادامه بگه. Verse 37. آیه 37 رو میخونیم. هر که پدر یا مادر خود را بیش از من دوست بدارد، شایسته من نباشد. و هر که پسر یا دختر خود را بیش از من دوست بدارد، شایسته من نباشد. He says we have to love him more than our families. پس داره میگه که باید عیسی رو بیشتر از اعضای خانواده‌مون دوست داشته باشیم.
If loving Jesus and following Jesus causes our families to split up, that's a sacrifice we have to make. اگر دنبال کردن عیسی و دوست داشتن عیسی به این معناست که باید خانواده‌مون رو فداش کنیم، این یک فداکاریه که باید انجام بدیم در راهش. No one wants that to happen, but sometimes it does. هیچ کسی دوست نداره که چنین اتفاقاتی براش بیفته، ولی چیزهایی هستش که اتفاق میفته به هر حال. Disciples should be willing to lose everything for Jesus. یک شاگرد میبایست حتی بخواد که همه چیز زندگیش رو به خاطر عیسی از دست بده. And he says that in verses 38 and 39. که توی آیات 38 و 39 این قضیه رو میگه. هر که صلیب خود را بر نگیرد و از پی من نیاید شایسته من نباشد. هر که بخواهد جان خود را حفظ کند آن را از دست خواهد داد و هر که جان خود را به خاطر من از دست بدهد آن را حفظ خواهد کرد. So he talks about someone taking up the cross. پس داره در رابطه با شخصی میگه که صلیبش رو داره به دوش میگیره. That means suffering for Jesus' sake. و منظور از این حرفم یعنی اینه که به خاطر عیسی رنج میبینه. If someone isn't willing to suffer for Jesus, then he says they're not worthy of me. اگر کسی نخواد به خاطر عیسی رنج ببینه و راضی نباشه به چنین چیزی، عیسی هم داره میگه که اونا اینجور آدم‌ها شایسته من نیستن. And he says if someone almost chooses not to suffer and therefore saves their life, they will lose it. اگر کسی نخواد این رنج رو ببینه و بخواد زندگی خودش رو فقط نجات بده، در اصل زندگیش رو از دست میده. But if someone chooses to suffer, even loses their life, they actually find it and they are saved because of that. اما اگر کسی انتخاب کنه که برای عیسی مشکلاتی رو ببینه و شکنجه بشه، حتی اگر زندگیش رو از دست بده، اون رو در نهایت به دست میاره. Now these are the true words of Jesus. این کلام حقیقی هست که توسط مسیح گفته شده. And they show us a side of Jesus which we have to understand and accept. و داره یک جنبه‌ای رو از عیسی به ما نشون میده که باید این رو درکش کنیم به درستی. We've said in previous videos Jesus is patient and kind and loving. توی ویدئوی گذشتمون بهتون گفتیم که عیسی مهربونه و صبور هستش نسبت به ماها. But, and that's all true, completely true. که کاملا هم درست هستش این موضوع. But he also has very high standards for what he expects from his followers. ولی علاوه بر این استانداردهای خیلی بالایی هم از شاگردانش انتظار داره که اون کارا رو انجام بدن. He knows that following him and doing the right thing will bring problems. عیسی میدونه که دنبال کردنش و تو مسیر درست رفتن و کار درست انجام دادن مشکلاتی در راه به همراه خواهد داشت. Truly following him and being faithful to him can cause us all sorts of problems. اینکه بخوایم یه ایماندار واقعی باشیم و واقعا عیسی رو دنبال کنیم میتونه خیلی مشکلات زیادی رو تو زندگیمون وارد کنه. Even up to persecution or death. حتی میتونه شکنجه و مرگ رو هم به دنبال داشته باشه. And Jesus says if we're not willing to endure any of those things for him, we're not worthy of him. و عیسی میگه اگه راضی نباشیم که این رنج ها رو به خاطر مسیح تحمل کنیم، در اصل شایسته مسیح نیستیم. And that's why it's important we read these words of Jesus just after the first words to his disciples. برای همین خیلی مهم بود که این کلام رو بعد از موضوع قبلیمون، یعنی وقتی که عیسی به شاگردانش یه سری دستورالعمل داد و برای مأموریتی فرستاد باید بخونیم و الان باید اینجا خونده بشه. Yes, he's very patient and starts them off with a small mission. درسته عیسی خیلی صبوره و با یه مأموریت کوچیک شروع کرد کار شاگرداش رو. But he's expecting in the future they will be so committed to him they will suffer and maybe even die for him. ولی ازشون این انتظار رو داره که در آینده مأموریتشون خیلی بزرگتر باشه و خیلی مشکلات بیشتری باهاش روبرو بشن، حتی مجازات بشن، شکنجه بشن و حتی بمیرن در نهایت. And as we grow in faith and grow in the amount of time we've been following Jesus, و ازشون میخواد متعهد باشن بهش. ماهایی که الان داریم رشد میکنیم در راه عیسی و در ایمانمون، Jesus expects us to become more and more committed. عیسی هم از ماها انتظار داره که بیشتر و بیشتر از قبل متعهد باشیم بهش. So if we are not really trying that hard to follow Jesus, or we are making choices which make our life easier,
even if we know it's the wrong thing. پس اگر تلاش نمی کنیم به اندازه کافی، میدونیم باید چیکار کنیم اون کار رو نمی کنیم، یا انتخاباتمون جوریه که زندگی هامون یه مقدار آسون تر بشه، if we're not really trying as best as we can to follow Jesus, اگر واقعا تمام تلاشمون رو برای دنبال کردن عیسی نمی کنیم، then Jesus says, well, you're not my disciple then. عیسی هم در این صورت میگه شما شاگرد من نیستین. And we have to understand this part of Jesus' character. و باید این بخش از شخصیت عیسی رو به درستی درک کنیم. He's very patient and very kind and very forgiving. عیسی خیلی صبور و مهربان و میبخشه ما رو. To those who are really trying so hard to follow him. و این صبر و مهربانی و بخششش در مقابل کسانیه که واقعا دارن تلاش میکنن تو مسیر عیسی بمونن حتی به وجود مشکلات. And for those who are making very hard choices for him. و حتی برای کسانی که توی مسیر عیسی انتخابات سخت رو قبول میکنن. But to those who are just thinking following Jesus is very easy, they don't have to do anything. ولی برای کسانی که فکر میکنن دنبال کردن عیسی خیلی ساده است و مجبور نیستن کار خیلی زیادی توی این مسیر انجام بدن. They don't have to make hard choices and follow his ways. و فکر میکنن که مجبور نیستن انتخابات سخت داشته باشن تو زندگی و راهش رو هم ادامه ندن. Then he says, well, no, you're not my disciple and you won't get my mercy and patience. در این صورت عیسی بهشون میگه که شما شاگردان من نیستین و رحمت و صبرش رو به اونها نشون نمیده. But he says for those who really want to follow him, God knows us and cares for us so much. ولی میگه اونهایی که واقعا دارن تلاششون رو میکنن که عیسی رو دنبال کنن، خدا اینها رو میدونه و مراقبشون هست. So when we think about Jesus, we also have to think about him as the one who has the highest standards. پس وقتی به عیسی فکر میکنیم باید این رو بدونیم و تشخیص بدیم که کسی هست که استانداردهای بالایی داره. And wants us to go all out doing our best for him. و از همه ماها میخواد که به پاش وایسیم و تمام تلاشمون رو تو مسیرش بکنیم. Thank you. ممنونیم.